علامت این که آدم بیمار شده و شیطان نفوذ کرده تو آدم، اولین علامت این بیماری این هستش که آدم نسبت به مسائل معنوی بی اشتها میشه، بی میل میشه. همونجور که هممون تجربه کردیم وقتی مریض میشیم نسبت به غذا بی اشتها میشیم. اولین علامت مریضی روح انسان اینه که نسبت به غذای روح، یعنی معنویات، ارتباط با خدا، دعا، سال تا سال میگذره حال دعا نداره، سال تا سال میگذره تو نماز حال پیدا نمیکنه. حالا یه بار، دو بار، 10 بار میشه که آدم بیحال باشه، اما همیشه بیحال، این نشون دهنده اینه که بیماری تو آدم هست. آدم خودشو باید مداوا کنه. اگر مداوا کرد خوش به حالش، اگر نکرد و این مریضی پیشرفته شد، ادامه پیدا کرد، دومین علامت میاد. دومین علامت شکه. نسبت به بعضی از باورها و عقاید دینی آدم دچار شک میشه. این معلومه که دیگه بیماری پیشرفته تر شده و شیطان نفوذ بیشتری کرده. گام به گام اثرش در ما این هستش، آدم تردید میکنه تو بعضی از باورهای دینیش. اگر اینجا هم آدم خودشو مداوا نکرد، اثر سومش ریبه. ریب یعنی سوء ظن، یه مقداری درجهش دیگه خیلی خرابتر از شکه. یعنی دیگه آدم سوء ظن تو مسائل دینی پیدا میکنه که بابا خیلی از اینا رو آخونده خودشون در آوردن، خیلی از اینا از خودشون در آوردن. و اگر اینجا هم خودشو مداوا نکرد، چهارمین علامتش کفره، تکذیبه، میزنه زیرش، اصلا دیگه باور نداره، کفر. ولو خجالت بکشه کفر رو به زبان بیاره، چون بالاخره اینو به عنوان یه آدم مثلا خوب و متدین میشناختنش، خجالت بکشه به زبان بیاره، اما تو دلش کفر داره، تو دلش باور نداره، قبول نداره. البته ولو به زبان هم نیاره، وقتی یه جایی حتما به زبان هم میاره. کی؟ دم مرگ. دم مرگ دیگه اینجوری نیست که هر کسی بتونه خودشو نگه داره، خودشو بپوشونه. دم مرگ دیگه معمولا آدم خودشو بیرون میریزه. وقتی شما یه مرتبه میبینید که همین آدمی که به ظاهر آدم خوبی بود داره کفر میگه.